سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. امروز با دستور یک دسر خوشمزه و جذاب خدمتتون رسیدم. بریم که با هم مواد اولیش رو مرور کنیم. شیر 3 پیمانه، شکر قهوه‌ای 1 پیمانه، خامه صبحانه یا قنادی 3 قاشق سوپخوری، خرمالوی کوچک 6 عدد، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، زرده تخم مرغ 4 عدد، پودر ژلاتین 6 قاشق چایخوری. خب بریم که با هم این دسر خوشمزه رو آماده کنیم. در مرحله اول 3 پیمانه شیر داریم. اون رو داخل قابلمه میریزیم و روی حرارت اجازه میدیم تا کاملا جوش بیاد و داغ بشه. برای مرحله دوم پودر ژلاتین رو روی 1/4 پیمانه آب سرد میریزیم و مخلوط میکنیم و روی بخار کتری میذاریم تا بنماری بشه. در مرحله سوم خرمالوها رو خوب میشوریم، برگ اونها رو جدا میکنیم و از وسط نصف میکنیم و با 1 قاشق اونها رو خالی میکنیم. دقت کنید که اگر هسته داره اونها رو هم جدا کنید. با یک میکسر و یا گوشت‌کوب برقی خرمالوها رو خوب پوره کنید و کنار بذارید. تو مرحله چهارم زرده تخم مرغ داشتیم. اون رو به همراه شکر قهوه‌ای، وانیل و خامه صبحانه داخل ظرف میریزیم و تا زمانی که شکر کاملا حل بشه با همزن اون رو هم میزنیم. بعد از اینکه کاملا مایع یک دست شد پوره خرمالو رو بهش اضافه میکنیم و حدود 1 دقیقه دیگه اون رو هم میزنیم تا کاملا با هم مخلوط بشن. بعد از 1 دقیقه ژلاتین بنماری شده رو به مایمون اضافه میکنیم و دوباره اون رو مخلوط میکنیم تا زمانی که ژلاتین کاملا با مایع مخلوط بشه و یک دست بشه. خب در مرحله آخر شیر رو از روی حرارت برمی‌داریم و بلافاصله همزمان با هم زدن مایع رو کم کم به مایعمون اضافه می‌کنیم. دقت کنید همزمان باید مایع رو هم بزنید تا زرده تخم مرغ بسته نشه و شیر هم کاملا داغ باشه. وقتی شیر رو اضافه کردید مایع رو با همزن کمی هم بزنید تا به نمای محیط برسه. حالا قالب‌های مورد نظرتون رو خوب چرب کنید. میتونید هم از قالب‌های تک نفره سیلیکونی و هم از قالب‌های پلاستیکی استفاده کنید. وقتی که قالب‌ها رو چرب کردید روغن اضافی اونها رو بگیرید و قالب‌ها رو کاملا با مایع پر کنید.
حالا قالب‌ها رو به مدت 2 الی 3 ساعت در یخچال استراحت بدید. اگر قالب‌های شما تک نفره و کوچک هستن 2 الی 3 ساعت کافیه. اما اگر از قالب‌های بزرگ استفاده می‌کنید حدود 3 الی 4 ساعت اونها رو در یخچال استراحت بدید. خب این هم از قالب پلاستیکی ما. اون رو هم چرب می‌کنیم و داخل اون رو با مایع کاملا پر می‌کنیم و حدود 3 الی 4 ساعت در یخچال استراحتش میدیم. خب این هم از دسر خرمالوی ما. کاملا خودش رو گرفته و آماده شده. اول از همه لبه قالب‌ها رو با یک خلال دندون از ظرف جدا کنید و بعد دسرها رو از قالب خارج کنید و در ظرف سرو بچینید. دقت کنید بلافاصله اینکه قالب‌ها رو از یخچال در میارید اونها رو از ظرف جدا کنید، چون زمانی که خنک هستن راحت‌تر میتونید اونها رو خارج کنید. حالا روی دسرها رو با پودر نارگیل، پودر پسته یا شکلات به دلخواه خود تزیین کنید. من برای تزیین از پودر پسته استفاده کردم. خب این هم از دسر یک سره ما که تو قالب پلاستیکی آماده کردیم. خیلی راحت از قالب جدا شده و در ظرف گذاشتیمش. روی اون رو هم به دلخواه با پودر پسته یا نارگیل تزیین میکنیم. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.